یا حسین. بسم الله الرحمن الرحيم فليقاتل في سبيل الله الحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا اصلا نمیشه باورم که دیگه نیستی بینمون، قصه یکی دوتا که نیست، تو رو گرفتن ازمون. سخت تحمل غمت وقت خدا حافظیه، ما نمیدونیم به خدا رسم ودا با تو چیه. مرگ بر اسرائیل، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا، مرگ بر آمریکا. الله اکبر. تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي